ولایت علی ابن ابی طالب حسنی، ولایت علی ابن ابی طالب حسنی، فمن دخل حسنی امن من عذابی، فمن دخل حسنی امن من عذابی. اسمت رو لبهامه و هر شب تو رؤیامه و عشق تو دنیامه و تا آخر باهامه. عشق تو اسمت رو لبهامه و هر شب تو رویامه و عشق تو دنیامه و تا آخر باهامه. منونم که یه نگاه تو درمون همه درداشه، منونم که همه جا میگه آقای فاطمه آقاشه. میخونم تا محشر مولانا یا حیدر، مولانا یا حیدر، مولانا یا حیدر. ولایت علی ابن ابی طالب حسنی، ولایت علی ابن ابی طالب حسنی، فمن دخل حسنی امن من عذابی، فمن دخل حسنی یا معشر العباد اليوم يوم عيد، يا شيعة علي أيامكم سعيد. يا معشر العباد اليوم يوم عيد، يا شيعة علي أيامكم سعيد. قلب جهان شده سرمست بوی عید، بر جان کائنات بوی خدا دمید. هر دم ز عرشیان می آید این نوید، یا شیعة علی ایامکم سعید. مقصود و مقصد عالم شده حصول، بلغ به فوج خلق یا ایها الرسول. آیات العطا امشب شده نزول، در وصف مرتضی آن همسر بتول. بر دوستان نوید، بر دشمنان وعید، یا شیعة علی ایامکم سعید، یا شیعة علی ایامکم سعید. امروز روز عید خدا، روز یا علی است. فریاد جن و انس و ملک یک صدا علی است. نزدیک و دور شیعه به هر جاست با علی است. شور و دعا و زمزمه و ذکر ما علی است. ای جبرئیل مدحت مولا علی بگو، پرواز کن به دور علی یا علی بگو. عید بزرگ خالق و خلقت خجسته باد، جشن سرور احمد و امت خجسته باد. آوای وحی و مژده رحمت خجسته باد، اکمال دین تمامی نعمت خجسته باد. این قول احمد است چه نیکو روایتی، یوم الغدیر افضل اعیاد امتی. عید قدیر عید خدا و پیامبر است، عید قدیر عید تولای حیدر است، عید قدیر عید
امامان سراسر است، عید قدیر از همه اعیاد برتر است. عیدی شیعه آیه اکمال دین شده، مولا علی امام همه مسلمین شده. ما دل به مهر حیدر کرار باختیم، با نای جان نوای ولایت نواختیم. چون شمع در شرار محبت گداختیم، با خطبه قدیر علی را شناختیم. تا شیعه‌ایم بار ولایت به دوش ماست، این خطبه تا قیامت به گوش ماست. تنها تویی به ختم رسول جان و جانشین، تنها تو را رسول خدا خوانده کل دین. یا امیر المؤمنین، تنها تویی تو دست الهی در آستین، تنها تویی امیر تمامی مؤمنین. بر منبر رسول سلونی تو گفته ای، در بستر رسول به جایش تو خفته ای. حج و زکات و صوم و صلات و قیام تو، حمد و رکوع و سجده تشهد سلام تو، سعی و صفا و مروه تو رکن و مقام تو، تکبیر تو طواف تو بیت الحرام تو. ای در تمام ملک خدا ذکر خیر او، مولود کعبه رکن حرم کیست غیر او. قرآن کتاب مدح خدا مدح خوان تو، قرآن نیازمند به نطق و بیان توست. هم تو زبان حقی و هم حق زبان توست، جاویدی و حمار زمانها زمان توست. دلبسته ولایت و دلبسته خداست، مهر تو لطف و رحمت پیوسته خداست. مولای اولیای خدا کیست جز علی؟ مولای اولیای خدا کیست جز علی؟ دست گره گشای خدا کیست جز علی؟ مصداق هل عطای خدا کیست جز علی؟ ممدوح انمای خدا کیست جز علی؟ انصاف کو، مروت و مردانگی کجاست؟ آیا لباس کعبه بر اندام بت رواست؟ غیر از علی که جان پیمبر خطاب شد، غیر از علی که صاحب علم الکتاب شد، غیر از علی که هم سخن آفتاب شد، غیر از علی که روی زمین بود تراب شد، غیر از علی که مادرش او را به کعبه زاد، غیر از علی که قاتل خود را پناه داد، غیر از علی که خواند محمد برادرش، غیر از علی که حضرت زهراست همسرش، غیر از علی که زینب کبراست دخترش، غیر از علی که داد خدا فتح خیبرش. مرد نبرد خیبر و ننگ احد کجا؟ حیدر کجا؟ فراری جنگ احد کجا؟ अली की बादशाही है, अली की बादशाही है, अली इसमें इलाही है। हर एक जबान में तोला, ज़बा के साथ दिल बोला, अली बोला, अली बोला, अली बोला, अली बोला। مدعی که چون بز کوهی فرار کرد، ننگ فرار را به جهاد اختیار کرد. ترک نبی به معرکه کارزار کرد، خود را نهاد به پیچ و خم کوهسار کرد. میدید آن مدعی، میدید رزم تو ز یسار و یمین علی، میگفت بر شجاعت تو آفرین علی. وقتی که او به جنگ احد گفت الفرار، آورد
جبرئیل برای تو ذوالفقار بر لیلة المبیت تو حق کرده افتخار. تو یار بودی از اول نه یار غار. تو بر دفاع ختم رسول پا فشرده ای. دور رسول گشته 90 زخم خورده ای. روز نخست ارض و سما گفت یا علی. روح الامین به وقت دعا گفت یا علی. آدم به موج درد و بلا گفت یا علی. در جنگ ها رسول خدا گفت یا علی. قرآن به وصف توست که تکمیل می شود. کی غیر تو معلم جبریل می شود؟ ممدوح جبریل به ارض و سما علیست. در ذوالفقار زمزمه لافتا علیست. قرآن نماز ذکر عبادت دعا علیست. دنیا بدان که رهبر و مولای ما علیست. مرد قدیر پیرو خط سقیفه نیست. با غصب منبر نبوی کس خلیفه نیست. مرد فرار فاتح خیبر نمی شود. بیگانه با رسول برادر نمی شود. جز تو کسی که نفس پیامبر نمی شود. جز تو به شهر علم نبی در نمی شود. بگذار تا رود به سر دارها سرم. من خاک پای میثم تمار حیدرم. سلامتی خودتان.